تیتر اول امشب 2 روز مانده به انتخابات، ترامپ موقعیتش را در چند ایالت کلیدی بهبود بخشیده. فلوریدا و پنسیلوانیا شانه به شانه، آیووا با اندکی فاصله در دستان ترامپ. توجه پررنگ ایرانی‌ها به انتخابات آمریکا، چرا بسیاری از مخالفان جمهوری اسلامی ترامپ را گزینه بهتری می‌دانند؟ و کاهش شدید قدرت خرید ایرانی‌ها همزمان با 2 برابر شدن قیمت بعضی از کالاهای اساسی. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. کمتر از 48 ساعت مونده به انتخابات، رقابت بین 2 نامزد اصلی نفسگیر شده. در تازه‌ترین نظرسنجی‌ها دونالد ترامپ در چند ایالت کلیدی توفیقی نسبی داشته. در مشارکتی بی سابقه تا اینجا بالای 92 میلیون آمریکایی در رأیگیری‌های پیش از موعد شرکت کردند. تصاویر زنده داریم از شهر واشنگتن در ایالت میشیگان، جایی که آقای ترامپ در جمع طرفدارانش در حال سخنرانی هست. آقای ترامپ لحظاتی پیش از سیاست ممنوعیت سفر مهاجرتیش دفاع کرد و گفتش که جو بایدن رقیب او عاشق قرنطینه کردن مردم هست. Those maniacs, AOC+3, Ilhan Omar. آقای ترامپ که حالا در ایالت کلیدی میشیگان تا ساعتی دیگه راهی آیووا میشه که بر اساس تازه‌ترین نظرسنجی‌ها در اونجا جلو افتاده. بایدن هم در پنسیلوانیا است. در طول برنامه با تیمی از بهترین کارشناسان و خبرنگاران آخرین‌های مربوط به انتخابات آمریکا رو دنبال می‌کنیم. اول از همه اما بریم به میامی در ایالت بسیار مهم فلوریدا. همکارم بهاره خدابنده از مقابل یکی از مراکز رأیگیری در غرب این شهر با ماست. بهاره، فلوریدا رقابت تنگاتنگ‌تر شده. آرا داره نشون میده که در نظرسنجی‌ها 2 طرف هم خیلی نزدیک شدن. از تازه‌ترین‌ها بهمون بگو. درسته فراد، ما درست جلوی مقابل کتابخونه کارول گیبلز هستیم در غرب میامی. همونطور که خودت گفتی پشت سر من میتونیم ببینید که طرفداران بایدن اینجا، البته امروز طرفداران بایدن هستن، دیروز و پیروز طرفداران دونالد ترامپ هم اینجا بودن. تا جایی که میتونستن نزدیک این صندوق انتخاباتی شدن، نزدیک کتابخونه شدن. از خطی که پشت اونها هست به اونور نه اونها نه ما نه هیچ کس دیگه به غیر از رای دهنده ها و کسانی که اونجا کار میکنن اجازه ورود به این منطقه رو ندارن. یک سری پمفلت هایی هستش که دم در طرفداران هر کدوم از کاندیداها به مردم میدن که اسامی کسایی که قرار کاندید هستن به غیر از ریاست جمهوری، اسامی کسایی که برای سنا کاندید شدن هم روی اون هست که اشتباه نشه. از اون خط به بعد دارن سعی میکنن که تا جایی که میشه کمتر آدم راه بدن که بتونن فاصله اجتماعی رو رعایت بکنن، تجمع زیاد نباشه، همه باید حتما ماسک پوشیده باشن و ما میبینیم که رای دهنده ها میرن تو رایشون رو به صندوق میندازن و از اونجا بیرون میان. همونطور که گفتی توی فلوریدا رقابت به شدت فشرده شده. من آخرین اعدادا رو بهت بگم، تا این لحظه 8.3 میلیون نفر رأی خودشون رو دادن. این بیشتر از 50% از کسایی که میتونن توی فلوریدا رأی بدن. 40% از این افرادی که رأی دادن کسانی هستن که به عنوان دموکرات ثبت نام کردن و 38% کسانی هستن که به عنوان جمهوری خواه ثبت نام کردن. بیشتر از 20% افرادی هستن که مستقلن و به هیچ کدوم از این دو حزب وابستگی ندارن. اما چیزی که قابل توجهه اینه که در رأیگیری شخصی، رأیگیری حضوری، ریپابلیکن‌ها، جمهوری خواه‌ها جلوتر هستند. الان در حال حاضر 46% از جمهوری خواه‌ها، کسانی که به عنوان جمهوری خواه ثبت نام کردن، رأی دادن، به صورت حضوری رأی دادن و تنها 32% دموکرات بودن. اما فردا رأیگیری وجود نداره. این آخرین روزی هستش که اینها میتونن زود هنگام رأی بدن. روز سه‌شنبه میتونیم نتیجه پایانی رو احتمالاً تا آخر شب یا چهارشنبه صبح در مورد فلوریدا داشته باشیم. ممنونم از تو بهاره خدابنده. در میامی همونطور که اشاره کرد احتمالاً اوایل صبح چهارشنبه به وقت تهران نتایج رو خواهیم داشت. برنامه ویژه‌ای خواهیم داشت در ایران اینترنشنال، از دست ندید. همونطور که بهاره به اشاره کرد به وضعیت فلوریدا رقابت بسیار تنگاتنگ، اما بذارید روی نمودار هم ببینیم آقای ترامپ در این حدود 1 ماه گذشته چطور عمل کرده. اینجا رو ببینید. اوایل ماه اکتبر، یعنی این نمودار آخری، آقای بایدن در نظرسنجی‌ها تا 4.5% جلو افتاده بود، اما دیروز این فاصله به 1.9% رسید که با توجه به درصد خطای همه نظرسنجی‌ها به معنی اینه که رقابت کاملا شانه به شانه است. در ایالت پنسیلوانیا هم که دیروز آقای ترامپ به 4 شهرش سفر کرده بود و امروز هم آقای بایدن در اونجاست، تمام 1 ماه گذشته نظرسنجی‌ها آقای بایدن رو صاحب بالای 50% آرا نشون میدادن. امروز اما جو بایدن به زیر 50% رسیده و فاصله ترامپ هم کمتر از 5%. پس 20 تا رأی این ایالت هم هنوز میتونه به جیب هر یک از 2 نفر بره.
و اما ایالت آیووا که رقابت اونجا هم خیلی نزدیکه، ولی نظرسنجی‌ها بایدن رو با فاصله کمی پیشتاز نشون میدادن. حالا اما در تازه ترین اطلاعاتی که به دست ما رسیده، همونطور که میبینید آقای ترامپ کمی جلو افتاده. البته این عکس کمی قدیمی هست. الان آقای ترامپ در ایالت آیووا با حدود 1.8% پیشتاز هست. آرش غفوری برای بررسی بیشتر آخرین نظرسنجی‌ها اینجا با ما هست. آقای غفوری، حتی از 2-3 روز پیش هم که با هم صحبت کردیم، نظرسنجی‌ها تغییرات قابل توجهی کردن. هنوز هم البته نظرسنجی آقای بایدن رو پیشتاز نشون میدن. چطور می‌بینید شرایط در آیووا، فلوریدا و پنسیلوانیا؟ در مورد فلوریدا و پنسیلوانیا ما خیلی صحبت کردیم. ایالت‌هایی که هر دو تا کاندیدا برای برنده شدن احتیاج دارن که ببرن تا بتونن موفق بشن. در مورد آیووا اما میتونیم هم یک جنبه منفی برای آقای ترامپ، یک جنبه منفی هم برای آقای بایدن داشته باشیم. ایالت آیووا ایالتیه که سمت راست آیووا بیشتر به دموکرات‌ها رای میداد. در سال 2008 و 2012 این اتفاق رو می‌دیدیم. در انتخابات گذشته 2016 فقط از کل 99 تا کانتی این ایالت 6 تا کانتی به خانم هیلاری کلینتون رای داد. خیلی نتیجه. البته آیووا ایالتی بود که برای کلینتون خیلی علاقه نداشتن بهش. کلینتون انتخابات 2008 مقدمات دموکرات‌ها رو باخت به خاطر اینکه تو آیووا رو باخته بود به طور معمول. اما اگه بخوایم مثلا نگاه کنیم، ما آیووا یه دونه چند تا کانتی مهم داره که جمعیت زیاد دارن، دموکرات‌ها اونجا توش رای میدن، پول کانتی، لین کانی، اندرسون کانی. ولی بقیه ایالت وقتی میریم به سمت چپ، میریم به سمت ساوت داکوتا یا میریم بالا به سمت مینسوتا، ریپابلیکن رای میدن. این که نزدیک شده خبر بدیه واسه آقای ترامپ، چون آقای ترامپ انتخاب گذشته 10% برد. باید آیووا رو ببره. یکی از ایالتایی که ما میگیم تو نقشه‌ای که در نظر میگیریم، به هر حال ایالت آیووا ایالت مهمیه. اگر یه موقع نتیجه انتخاب مثلا برسه به 269 که ما قبلا گفتیم، اگر آیووا به سمت آقای بایدن بره واسه آقای ترامپ بد خواهد بود. ولی ما میدونیم تو نظرسنجی‌ها هنوز من اگه بخوام آیووا رو بدم، احتمالاً به آقای ترامپ میدم آیووا رو. بذار همونطور که میگید آیووا رو بدم با آقای ترامپ. یه اشاره‌ای هم بکنم، اگه بیننده‌های ما در 2 روز گذشته دیده باشن، آقای بایدن در نظرسنجی‌ها 279 رأی مجمع گزینندگان رو بر اساس ایالتایی که بالای 50% بهش میرسید در دست داشت. الان با 253 تا رقابت بسیار تنگاتنگ. ولی خب در مورد آیووا یه چیز دیگه هم میتونیم بگیم. خانم جونی ارنست که اونجا سناتور از سال 2014 یعنی 2015 درستشه بگیم که سناتور اونجا شده، 2014 رو برده. خیلی خوب بوده، گذشت رقابت واسش تقریبا ساده بوده، جانشین سناتور هارکین شده. اما الان رقابتشون خیلی نزدیکه. اینم میتونه چیزی باشه که خب ساین خوبی نیست. ولی خب ما همین رو مثلا توی نورث کارولاینا هم داشتیم تو سال گذشته 2016 که انتخابات فدرال محلی رو دموکرات‌ها بردن ولی نشنال باختن. به هر حال آیووا رو باید ببینیم که آیووا نکته خیلی مهمیه. 1 میلیون نفر هم تا حالا رای دادن تا آیووا. 1,500,000 نفر دور قبل بودن، 1 میلیون تا میخوام اینو ازتون بپرسم چه اتفاقی میفته که 2 روز مونده به انتخابات میبینیم نظرسنجی‌ها تغییر میکنه به نفع آقای ترامپ؟ یعنی هنوز هم کسانی هستن که در واقع مرددن؟ نه، تعداد کسایی که رای میدن. ببینید شما نظرسنجی‌ها کاری که میکنن این که شما اگر تعداد افرادی که به شما رای میدن یا اینکه اشتیاق دارن طرفدارای خودشون باشن به شما رای بدن. من توی آیووا رو نگاه کنید. توی آیووا انتخابات گذشته 300,000 نفر کمتر به هیلاری کلینتون رای دادن نسبت به 2012 که به اوباما رای دادن. یعنی شما اگر حالا نقشه دیستریکت و کانتیار داشته باشین، آیووا 99 تا کانتی داره. تمام یعنی اکثر کانتی‌های دست راستش، نصف آیووا رو نصف کنیم از پول کانتی به این ور و از اون ور به سمت راست که میاد به سمت نیوجرسی و دلور و اینها، اونها همه به چیز بودن، همه به طرفدارای آقای باراک اوباما بودن 2012. تمام اون کانتی‌ها برگشتن تو 2008 2016 به نفع آقای ترامپ به خاطر اینکه رأی طرفداراش بیشتر شد. خانم کلینتون خیلی کمتر رأی آورد در انتخابات گذشته، ولی تو همون انتخابات 6 تا ایالت 6 تا کانتی بیشتر نتونست ببره، برخلاف اوباما که تقریبا یه مقدار کمتر از نصف ایالت رو برد، نصف کانتی ها رو برد. به خاطر همین آیووا خیلی مهمه، اما آیووا رو آقای ترامپ باید ببره اگر بخواد توی بازی باشه و حداقل اون به اون شک و شبهه روزهای آخر نرسه. حداقل آرامش بیشتری میتونه داشته باشه نسبت به هفته پیش. ممنونم از شما آرش غفوری اینجا در استودیو با ما. همکار دیگرم آرش علایی از واشنگتن دی سی هم به ما پیوسته با تازه ترین ها از آنچه که در ایالت‌های کلیدی مثل پنسیلوانیا در جریانه. همین 1 ساعت پیش نظرسنجی ABC واشنگتن پست منتشر شد که نظرسنجی تازه ترین نظرسنجی است که اومده بیرون. فردا جان راجع به آیووا صحبت کردی. ABC واشنگتن پست میگه ترامپ 8% جلو هست الان در ایالت آیووا و در ایالت فلوریدا هم برای اولین بار توی نظرسنجی هایی که این دو مؤسسه انجام میدن که سابقه طولانی دارن در نظرسنجی ها و بیشتر هم متمایل به سمت دموکرات ها هستن، این است که آقای ترامپ در فلوریدا هم 2% جلو افتاده. غیر از اون دیروز من رفته بودم به پنسیلوانیا در یکی از
گردهمایی آقای ترامپ که در شهر ریدینگ برگزار شد. در عرض یک روز 4 منطقه مختلف رو آقای ترامپ رفت و مردم رو دید و باشون صحبت کرد. خیلی دقیقه 90 این اعلام شده بود، بنابراین هرج و مرج زیاد بود، مردم نمی‌دونستن کجا باید پارک کنن. با این حال ده ها هزار نفر رو من دیدم که از مناطق مختلف حتی خارج از ایالت اومده بودن. یه خانم دموکرات دیدم که گفتن حتی به آقای جو بایدن میخواد رای بده، ولی اینکه رئیس جمهور آمریکا داره میاد اینجا براش انقدر مهم است که میخواد بیاد ببینتش. توریستای چینی رو دیدم که اصلا نمیتونن رای بدن، گفتن اومدن ترامپ رو ببینن. وقتی هواپیمای ایرفورس وان نشست، مردم شروع کردن به جیغ زدن و فریاد زدن و خوشحالی کردن و یه جوری شبیه کنسرت راک بود بیشتر. و مردم هم مجبور بودن نزدیک 4-5 کیلومتر رو پیاده راه بیان تا برسن به فرودگاه و بتونن به اونجا برن. الان هم خانم ایوانکا ترامپ در پنسیلوانیا هست، دختر آقای ترامپ که داره برای ایشون تبلیغ میکنه. به نظر میاد کارزار انتخاباتی ترامپ تمام هم و غم خودش رو گذاشته برای اینکه این ایالت رو هر جوری که شده آرای الکترال خودش رو به خودش اختصاص بده. دیروز هم ایشون در جمع طرفدارانش گفت اگر پنسیلوانیا رو ببریم دیگه کار تمومه. ممنونم از سارش علایی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی، این بار در استودیو در لندن با ما. آقای کیان خیلی خوش آمدید به لندن. تصویر زنده آقای ترامپ رو می‌بینیم پشت سر شما در شهر واشنگتن، نه در واشنگتن دی سی، در شهر واشنگتن ایالت میشیگان. بسیار داره تلاش میکنه در میشیگان، در پنسیلوانیا و نظرسنجی‌ها هم داره نشون میده که اقبالی بهش هست در بعضی از این ایالت‌ها. چقدر امیدوارید که در این 2 روز باقی مونده بتونه تغییری ایجاد بکنه؟ ببینید، مسئله این نیستش که من امیدوار باشم که ایشان بتوانند که رأی کالج الکترال رو به دست بیارن در این ایالات. مسئله این است من ایمان دارم به دانش و فهم سیاسی مردم آمریکا. ببینید، به عقل جور در نمیاد که یک رأی دهنده بگوید که من میخوام به کسی رأی بدم که میخواد شغل من از من بگیره، من رو تا 3 نسل دیگر 11,000 میلیارد دلار که مکس میکنم برای اینکه اهمیت این تعداد صفر در این رقم مشخص بشه. من میخوام به این شخصی رأی بدم که اصولا میخواد تمام زندگی آمریکایی منو دگرگون بکنه. به عقل جور در نمیاد. امکانش هست، همیشه هست، برای اینکه در تاریخ مردم کارایی کردن که به عقل جور در نیامده. ما خودمون تجربه رو داشتیم در سال 1357 خورشیدی. بنابراین هنوز هم احتمال کار غیر عاقلانه هست، ولی احتمالش بسیار کمه. مقایسه آقای جو بایدن با آیت الله خمینی مقایسه هستش که فکر نکنم خیلی از دموکرات‌ها مثل دوستتون آقای آرش آرامش ازش راضی باشه. نه، ببینید، آقای خمینی هم یه جوری صحبت میکرد که کسی نمیفهمید. آقای بایدن هم همینطور صحبت میکنه. بنابراین مقایسه زیاد بی ربطی نیست. آقای خمینی بی اطلاع بود از جهان. ایشان بزرگترین تکنولوژی رو که باهاش آشنایی داشت آفتابه بود. بنابراین فکر نمی کنم که زیاد مشکل باشه. آقای بایدن 47 ساله که در خدمت دولت بوده، هیچ کار نکرده. نه تنها برای مردم کار نکرده، برای خودش هم کار نکرده. آقای ترامپ هم یک جمهوری خواه سنتی نیست، یعنی مثل ریگان و جورج بوش پدر و جورج بوش پسر که نیست. به قول آمریکای آوتسایدر از بیرون آمده. الان این حرفی که همکارم آرش علایی میزد که دیروز که در پنسیلوانیا بود شبیه یک ستاره راک باهاش برخورد میکردن، فکر میکنید چقدر رای دهندگانی وجود دارن که به طور سنتی جمهوری خواه نیستند، ممکنه سمت اتفاقا خیلی چپ دموکرات‌ها باشن یا میانه حتی دموکرات‌ها باشن، ولی با آقای ترامپ برخلاف گرایش حزبیشون رأی بدن؟ بسیار احتمال بالا هستش. من خودم با خیلی کسا صحبت کردم که با کمی تأمل، با یک کمی شاید نمیخوان بگن ولی میگویند که ما دموکرات هستیم و با آقای بایدن رأی نخواهیم داد، با آقای ترامپ رأی خواهیم داد. احتمالش زیاده. دلایلش همونه است که من با شما و بینندگان بسیار محترم در میان گذاشتم. با عقل جور در نمیاد که یک رای دهنده آمریکایی به خاطر اینکه من از آقای ترامپ خوشم نمیاد، آقای ترامپ رو دوست ندارم و فکر میکنم که باید یک کاری راجع به این بکنم. میدونید این یک خودزنی اقتصادیه و به نظر من منطقی نیست که فکر کنیم که رای دهنده آمریکایی انقدر عصبانی هستش که به خودش ضرر بزنه. حالا که اینو گفتیم باستی بگیم که بازم ما دیدیم کسانی که به خودشون ضرر زدن به خاطر اینکه از یک کسی یا یک چیزی
تصویر یا تصور بدی داشتن، شاید تجربه شخصی هم نداشتن، شاید در اذهان عمومی ذهنشون متوجه رفتار کسی شده به صورت منفی و فکر کردن که ما این دوست نداریم. ازشون بپرسید برای چی دوست ندارید، شاید نتونن به شما بگن اینو. شاید فکر کنن که خب من دوستش ندارم، آقای ترامپ رو دوست ندارم، حرف زدنش رو دوست ندارم، رفتارش رو دوست ندارم، طرز راه رفتنش رو دوست ندارم. خب ولی آیا انقدر شما آقای ترامپ رو دوست ندارید که حاضرید با زندگی اقتصادی خودتون بازی کنید؟ 48 ساعت دیگه تقریبا متوجه میشیم. یکم 48 ساعت دیگه فکر نمی‌کنم متوجه بشیم. حداقل نتیجه انتخاب، یعنی رأیگیری شروع میشه و چند ساعت بعدش نتیجه به دست میاد. ممنونم از شما بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی اینجا در لندن. خیلی هم خوش آمدید. توی این روزهای انتخابات آمریکا دائما از مجریها و خبرنگارها احتمالاً میشنوید که میگن 270 رأی مجمع گزینندگان، عدد جادویی 270 و چیزهای مشابه. 270 رأی لازم برای ورود به کاخ سفیده. اگر جزئیات فنی انتخابات آمریکا گیجتون کرده، شما تنها نیستید. خبره‌های این کار هم همه ریزه‌کاری‌هاشو نمیدونن. امشب ماجرای 270 رأی مجمع گزینندگان رو زیر ذره بین میبریم. ایالات متحده آمریکا 50 تا ایالت داره، یه پایتخت هم داره به اسم واشنگتن دی سی که البته ایالت نیست. 5 تا قلمرو خودمختار داره که اینان پورتوریکو، گوام، جزایر ماریانا شمالی، جزایر ویرجین ایالات متحده آمریکا و ساموئوی آمریکا و چندین قلمروی فراساحلی دیگه هم در اقیانوس اطلس و آرام داره. توی انتخابات ریاست جمهوری اما فقط همون 50 تا ایالت رای میدن، به اضافه البته پایتخت واشنگتن دی سی. حالا برخلاف خیلی از کشورها اینطوری نیست که هر نامزدی که بیشترین رأی مردم رو بگیره برنده بشه، بلکه ایالت‌ها هستن که جدا جدا رأیگیری و برنده اون ایالت رو اعلام میکنن. مثلا فکر کنید نصف به اضافه یک نفر در ایالت آفتابی فلوریدا به آقای ترامپ رای بده. دیگه مهم نیست که چند نفر به آقای بایدن رای داده باشن، کل رای فلوریدا برای آقای ترامپ. یه پرانتز البته باز کنم اینجا، 2 ایالت هستن که یکم فرق دارن. اون بالا ایالت مین و در میانه آمریکا ایالت نبراسکا. مین و نبراسکا همه رایشون رو الزاماً به نامزد نمیدن. در این ایالت‌ها اگر نامزدی در یکی از حوزه‌ها برنده بشه ولی اکثریت آرای ایالت رو نبره، یک رای بهش تعلق میگیره. رأی ایالت‌ها هم با هم برابر نیست. هر ایالتی بسته به جمعیتش وزن متفاوتی در انتخابات داره. مثلا کالیفرنیا در ساحل غربی 55 رأی مجمع گزینندگان داره و ایالت فلوریدا اینور آمریکا 29 تا. حداقلش البته 3 تاست. ایالت‌های با جمعیت خیلی کم و واشنگتن دی سی هر کدوم 3 تا رأی دارن. مجموع همه این رأی‌ها میشه 538 تا که نصف به اضافه یکش میشه چند تا؟ درست حدسدی 270. هر نامزدی که بتونه به این عدد 270 برسه برنده انتخابات میشه. اگر هم هیچ نامزدی نرسه که اتفاق خیلی نادریه، مجلس نمایندگان رأیگیری داخلی میکنه و رئیس جمهوری رو انتخاب میکنه. مجلس سنا هم معاونش رو انتخاب میکنه. خب میدونم که ایرانی ها هم شاید بیشتر از هر ملت دیگری واقعا دارن انتخابات آمریکا رو دنبال میکنن. امیرحسین اعتمادی عضو فراشگرد و فعال سیاسی اینجا در استودیو با ماست. آقای اعتمادی، به نظر میاد که در بین بخش بزرگی از مخالفان جمهوری اسلامی به خصوص براندازانش آقای ترامپ کاندیدای محبوب هست. چرا؟ فکر کنم به خاطر سیاستایی باشه که آقای ترامپ تو این نزدیک به 4 سال پیش برد. یعنی سیاست فشار بر جمهوری اسلامی، فشار حداکثر بر جمهوری اسلامی طبعاً مورد علاقه خیلی از مخالفان و مردمیه که از جمهوری اسلامی خودشون نمیاد. ببین جمهوری اسلامی با مردم ایران به شکلی برخورد میکنه که مردم احساس میکنن که زورشون شاید به جمهوری اسلامی نمیرسه، سرکوب میشن، میکشه. سالگرد آبان 98 هستیم. به شکل‌های مختلف به مردم فشار میاره و مردم وقتی میبینن که یک رئیس جمهوری در آمریکا هست که با جمهوری اسلامی به همون زبونی صحبت میکنه که در واقع جمهوری اسلامی میفهمه. جمهوری اسلامی زبون به نظر من آقای ترامپ رو میفهمه، یک زبونیه از موضع قدرت، زبونیه که جمهوری اسلامی در مقابلش کار زیادی از پیش نمیبره. میبینیم که وضع اقتصادی در واقع مالی با جمهوری اسلامی خوب نیست، وضع اقتصادی خوب نیست، تورم بالاست. مردم به این نتیجه رسیدن که با برجام یا بی برجام وضعشون وضع اقتصادی خیلی تغییر نمیکنه. این پولی که سرمایه‌شونه، ثروتشونه، منابع ملی ایران، به جای اینکه سر سفره‌هاشون بیاد در هر حالتی در جیب در واقع مقامات جمهوری اسلامی وابستگان حکومت. به همین خاطر من فکر کنم سختی تحریم‌ها رو به جون دارن میخرن با این امید که شاید این فشارهای اقتصادی که آمریکا و آقای ترامپ به جمهوری اسلامی آورده
باعث در واقع سرنگونی جمهوری. واقعا فکر می‌کنین همه اینطوری هستن؟ چون میدونم هستن کسانی که مخالف به جد جمهوری اسلامی هستند ولی میگن که این فشارهای اقتصادی، این تحریم‌های کمرشکن بخشش به هر حال خواسته ناخواسته داره روی زندگی مردم تاثیر میذاره و اصولا تحریم‌ها در کشورهای دیگر مثل کوبا مگه چقدر عمل کرده که در جمهوری اسلامی عمل کنه؟ ببین تحریم ها در جاهای خوب عمل کرده. شما مورد آفریقای جنوبی رو دارید، شما مورد در واقع کشورهای اروپای شرقی رو دارید، مثل لهستان رو دارید، مورد میانمار رو دارید. اینطور نیست که در همه جا تحریم ها عمل نکرده باشه. و در عین حال گفتم ببینید مردم در ایران واقعا درمانده هستن، خسته هستن. خیلی شاید مقایسه نکنن که تحریم‌ها در کوبا مثلا شاید خیلی موفق نبوده یا در ونزوئلا مثلا نتونسته به اون باعث براندازی حکومت بشه. ولی وقتی گرفتار نان شب هستی ممکنه خیلی دیگه در فکر تغییر حکومت نباشی، اینطور نیست؟ مردم به هر حال گرفتار نان شب بودن، یعنی دوره اوباما رو هم دیدن. فراموش نکنید زمانی که مردم در دی 96 به خیابون‌ها اومدن هنوز آمریکا در برجام بود، هنوز این تحریم‌ها برنگشته بود. اون زمان هم اعتراض مردم در اعتراض به تورم و گرانی بود. تأکید من بر اینه که جمهوری اسلامی در واقع کاری کرده که مردم حاضرن این سختی رو تحمل کنن به خاطر یک هدف بزرگتر. و یک نکته دیگر هم فراموش نکنید، عامل این تحریم‌ها خود جمهوری اسلامی. ما در طول این چند سالی که در واقع آقای ترامپ بوده و قبلش هم آقای اوباما بوده چند تا اعتراض رو داشتیم. در هیچ کدوم از اعتراض‌ها ما ندیدیم که مردم بیان علیه آمریکا، علیه تحریم‌ها شعار بدن. برعکس شعارهایی که داشتیم مثلا یک نمونهش این بود که دشمن ما همینجاست، دروغ میگن آمریکاست. ممنونم از شما امیرحسین اعتمادی، عضو فرشگرد و فعال سیاسی اینجا در لندن با ما. خب حرف از وضعیت اقتصادی ایران شد. قدرت خرید مردم در ایران روز به روز داره کمتر میشه. مؤسسه مطالعات و پژوهش‌های بازرگانی وزارت صنعت، معدن و تجارت ایران در گزارشی از تاثیر افزایش قیمت‌ها بر زندگی مردم اطلاعاتی جدید داده. بر اساس این آمار قیمت چند قلم از مواد غذایی مثل ماکارونی، برنج خارجی و حبوبات بیشتر از 2 برابر شده. برنج ایرانی و تخم مرغ و لبنیات هم در طول 2 سال اخیر بین 60 تا 91% افزایش پیدا کردند. این افزایش قیمت‌ها بیشتر روی دهک‌های پایین تاثیر گذاشته. یعنی مثلا در حالی که مصرف سرانه گوشت قرمز کاهش پیدا کرده، در سال 96 دهک با درآمد بالاتر نزدیک به 15 برابر بیشتر گوشت قرمز مصرف می‌کردن، ولی الان پولدارها 37.5 برابر بیشتر از فقرا گوشت قرمز مصرف می‌کنن. نتیجهش این شده که اکثریت مردم که در دهک‌های پایین و متوسط هستند از میزان مصرف مواد غذایی اولیه‌شون کم کردن، چون سطح درآمدشون به اندازه میزان افزایش قیمت‌ها بالاتر نرفته. این نمودار نشانگر افزایش شکاف تورم بین دهک اول یعنی فقیرترین و دهک دهم یعنی پولدارترین افراد جامعه است. تورم روی 7 دهک اول که بیشتر از همه تحت فشار قرار دارن یعنی 60 میلیون نفر بیشترین تاثیر رو داشته. این هم رشد شاخص قیمت‌ها از اسفند 97 تا شهریور سال 99 که همونطور که می‌بینید بر اساس این آمار نشون داده میشه که مواد غذایی بیشترین افزایش قیمت رو داشته. مثلا قیمت ماکارونی که غذای اغلب مردم طبقه متوسط و پایینه بیش از 153% افزایش پیدا کرده. حالا نگاهی بکنیم به رابطه بین کاهش قدرت خرید و میزان تورم. بعضی معتقدند که ادامه این وضعیت میتونه موجب افزایش فاصله طبقاتی بشه. آرش حسن‌نیا، روزنامه‌نگار اقتصادی از پراگ با ماست. آقای حسن‌نیا، این گزارش چه به ما میگه؟ خب همونطور که بخشایش رو شما اشاره کردید، مهمترین نکته ای رو که این گزارش به ما میگه در واقع آسیب پذیری دهک‌های پایین درآمدی از بابت افزایش شاخص بهای کالاهای خوراکی، آشامیدنی و دخانیات هست. در حالی که این نسبت برای خانواده‌هایی با قرار گرفته در دهک‌های بالا برعکس است، یعنی اونها بیشترین اثر تورمی رو از کالاهای غیر خوراکی میگیرن. دلیل اون همین هست که ضریب اهمیت کالاهای خوراکی برای خانوارهای دهک پایین درآمدی، دهک‌های اول درآمدی ضریب بالاتری است و اساساً اونها بیشتر هزینه همین کالاهای اساسی یا خورد و خوراک رو میدن و اصلاً به مصرف یا هزینه دیگر کالاها و خدمات نمیرسند. دلیل اینکه هزینه‌های دهک‌های بالای درآمدی در حوزه غیر خوراکی بالاتر هست، نرخ تورم برای اونها در اون حوزه بالاتر هست، به دلیل افزایش قیمت کالاهای مصرفی با دوام مثل مبلمان خانه، کفش و لباس یا خودروست.
این گزارش اهمیت دیگرش این هست که در واقع وقتی افزایش هزینه‌ها در حوزه خوراکی‌ها، آشامیدنی‌ها اتفاق میفته و دهک‌های پایین بیشترین تورم رو از این بابت تحمل می‌کنن، اونها در ابتدا رو میارن به کاهش مصرف کالاهای مغذی و مواد غذایی که میتونه برای سلامتی اونها، برای جلوگیری از بیماری اونها مؤثر باشه. مثلا مصرف گوشت کاهش پیدا میکنه، مصرف لبنیات، مصرف میوه ها کاهش پیدا میکنه، تا اینکه خانوار فقط به قوت غالب یعنی به نان و اقلامی از این دست میرسه که در ادامه میتونه این باعث سوء تغذیه، باعث کاهش مقاومت اونها در برابر بیماری ها و تنزل کیفیت زندگی اونها قرار بگیره، منجر بشه. یک عددی رو من اشاره بکنم بهش. آقای فرامرز توفیقی رئیس کمیته دستمزد شورای حسنی، من عذرخواهی می‌کنم 20 ثانیه به پایان برنامه داریم، مجبورم از شما خداحافظی بکنم. حداقل هزینه است که از آقای آرش حسنی عذرخواهی می‌کنم. به این ترتیب می‌رسیم به پایان تیتر اول امشب. تا برنامه بعدی بدرود.